زنجیرش رو دندش رو میاد اینا. ببین آقا دنده های اروپا اینا خار نداره، یعنی با فولی زمانی که صفر میکنی خب دنده تایمش رو اینا با هم. Got a question? Write it in the comments. I'll personally reply to you. متوجه شو؟ این زمانی که فولیو برایش میگن بعد حتما حواست باشه این صفر بشه، با چسب رزمه باید ببندی که این صفر بشه، شل نکنه به مرور زمان. شل کنه هم اویلپوم از کار میفته، هم تایم میچرخه، میزنه سوپا با حرکت شد. باکس 13 رو بیا دست باکس دست باکس همین دوتا داره؟ بله. اوزا خب سینی جلوش چسب نازکی اینا حتما باید بزنی. خب بنا کن اینجا رو میبینی؟ اگه نزنی اینجا روغن میره. بیا اینجا. پرسیدی این چیه؟ بیا اینجا بردیا. چیه؟ این پرسیدی این چیه؟ خب این آقا بالشتک روی زنجیره، میبینی زنجیر صفر نگه میداره. نگاه کن متوجه شو؟ آره نمیذاره زنجیر به دیواره گیر بکنه. نه الان یه ذره شل هست ولی اون یه ذره خلاصی رو دار. باید خلاصی نشه باشه زنجیر میبره. اگه این یه ذره خلاصی نباشه زنجیر میبره. چرا؟ ولی چی من این بوکس نمیره توش؟ چرا نمیدونم این نمیره توش الان درست شد. چیزی اینجاست؟ فرفره؟ سنگه بعد بیا فرسنگه رو. ماشینه نه؟ سنگه اینو بگیر دوتا به این نمیخوره. جان دوتا کوتاه رو بندیجا سفره بند سکو شد و Got a question? Write it in the comments. I'll personally reply to you. این دوتا کوتاه داره بلندتر از اون پیدا کن. آره یکی دیگه هم پیدا کن مثل اون سو مال منی. اینجاست؟ پیچه کارتون رو جدا کن ما کارتون رو ببندیم. اما کارتس ایو دیگه اینا آره آره بابا. آقا رفت ما هم میریم. فکر کردم فقط خودش میره دیگه برقا میاد بچه دیگه نمیره. درقا میاد دیگه برقا میاد نمیره دیگه. گاهی میاد.
نبرده ماشین اینجاست. دیگه پشت من